خب دوستان، برای معرفی این ابزار به سایت scholar.google.com میایم. این سایت یک موتور جستجوی علمی رایگان از شرکت گوگل هست که برای پیدا کردن مقالات، پایان‌نامه‌ها، کتاب‌ها، کنفرانس‌ها و سایر منابع علمی به ما میتونه کمک بکنه و این فایل‌های پژوهشی رو برای ما پیدا بکنه. قبلا در یک ویدیو من بخش گوگل اسکولار لبز رو که از این قسمت میتونیم وارد اون بخش بشیم رو خدمتتون معرفی کردم و توضیحاتی در رابطه با این بخش در اون ویدیو خدمتتون معرفی کردم. این بخش با گوگل اسکولار معمولی تفاوت مهمی داره و در واقع هدفش جستجوی فقط مقاله نیست، بلکه این بخش تلاش میکنه سوالات پژوهشی شما رو بفهمه و بر اساس اون بیاد مقالات مرتبط رو پیدا بکنه که اگر اون ویدیو رو ندیدید بهتون پیشنهاد میکنم حتما ویدیو معرفی گوگل اسکولار لبز رو مشاهده بکنید که با استفاده از ایجنت های هوش مصنوعی که به گوگل اسکولار اضافه کرده در پیدا کردن مقالات به ما کمک فراوانی میکنه و یکی از بخش های جدید ابزار گوگل اسکولار هست. اما در این ویدیو من میخوام بیام و بخش های دیگه‌ای که گوگل اسکولار داره و شاید شما از این ابزار خیلی استفاده کردید ولی به اون بخش ها دقت نکردید و میتونه برای شما خیلی کمک کننده باشه رو خدمتون معرفی میکنم. برای این کار من میام و در ابتدا در بخش سرچ گوگل اسکولار کلید واژه یا موضوعی رو که میخوام دنبال مقاله یا کتاب یا پایان نامه در رابطه با اون بگردم رو در این قسمت وارد میکنم. الان من اومدم و موضوع پژوهشی خودم رو در این قسمت وارد کردم. این بخش رو روی گزینه آرتیکل قرار میدم و سرچ رو کلیک میکنم. با این کار همونطور که مشاهده میکنید برای ما میاد و مقالات مختلفی رو در این قسمت در رابطه با موضوع پژوهشی داره به ما پیشنهاد میده. همونطور که مشاهده میکنید دوستان، عنوان مقاله رو در این قسمت بالا داریم مشاهده میکنیم. بعد از اون قسمت نویسندگان رو در این قسمت داره به ما توضیح میده و سال انتشار و همچنین عنوان مجله‌ای که این مقاله درش چاپ شده و انتشارات مربوط به اون ژورنال رو داره به ما نشون میده. در قسمت بعدی اون یک خلاصه یا توضیحات مقاله رو داره به ما نشون میده که یک بخش کوتاهی از متن مقاله هست و گوگل اسکولار برای نشون دادن ارتباط مقاله با عبارت جستجوی ما میاد و این بخش رو در این قسمت به ما نشون میده. گزینه‌های دیگه‌ای در این پایین داریم مشاهده میکنیم که شاید خیلی از ماها به این نکات به این قسمت‌ها اصلا دقت نکرده باشیم. ببینید دوستان، گزینه اول گزینه سیو هست که برای ذخیره مقاله در گوگل اسکولار داره به ما کمک میکنه. اگر ما روی این گزینه سیو که الان به صورت یک ستاره تو خالی هست کلیک بکنیم، برای ما بخشی باز میشه به نام Save to my library و میخواد برای ما بیاد و این مقاله رو اگر مورد نظر ما و مورد پسند ما باشه برای ما ذخیره میکنه که دفعات دیگه که مراجعه میکنیم نخوایم دوباره دنبال اون بگردیم و در مای لایبرری ما ذخیره شده باشه. شما میتونید بیاید یک لیبل برای ذخیره این مقاله بسازید. از گزینه Create New میتونید استفاده بکنید و حالا یک عنوانی رو در این قسمت برای مقالات که در این حوزه قرار ذخیره بکنید قرار بدید و گزینه دان رو کلیک بکنید. با این کار این ستاره تو خالی به صورت ستاره تو پر در میاد و اگر به بخش مای لایبرری در قسمت سمت راست این صفحه مراجعه بکنید میبینیم که بخش مای لایبرری باز میشه و در این قسمت گزینه اینترنت آف تینگز که لیبلی هست که من برای این مقاله ساختم رو دارم مشاهده میکنم. اگر روش کلیک بکنم مقاله‌ای که من ذخیره کرده بودم در این قسمت اومده و برای من ذخیره شده. و گزینه بعدی که دوستان وجود داره در این قسمت گزینه سایت هست که به شخص من خودم از این قسمت خیلی استفاده میکنم. اگر روی این گزینه من کلیک بکنم گوگل اسکولار اطلاعات
کتاب شناختی مقاله رو در قالب‌های مختلف داره به ما ارائه میده. شیوه‌ها و سبک‌های رفرنس گذاری هستن که برای این مقاله معرفی شدن و خود ابزار گوگل اسکولار اومده این مقاله رو به شکل سبک MLA، APA، شیکاگو، هاروارد و ونکوور برای ما آماده کرده. برای مثال من اگر بخوام این مقاله رو در رفرنس های خودم استفاده بکنم و مجله یا کنفرانس از من خواسته باشن که برای رفرنس گذاری از فرمت APA برای مثال استفاده کنم، من برای رفرنس این مقاله میام و از این قسمت روی قسمت APA کلیک میکنم. با این کار به صورت انتخاب شده در میاد و برای خودم این بخش رو کپی میکنم و در فایل ورد خودم پیست میکنم در بخش رفرنس ها و به این ترتیب شما میتونید به راحتی مقالاتی که پیدا میکنید از داخل گوگل اسکولار رو سبک رفرنس گذاریش رو هم داشته باشید و به راحتی در فایل رفرنس های خودتون اون رو پیست بکنید. بخش دیگه هم ما در این قسمت داریم به نام سایتد بای. الان برای مثال 3889. ببینید دوستان یه نکته ای که هست، الان این قسمت سیو و سایت برای مقالات مختلف داریم میبینیم که یکسان هستن، اما سایتد بای الان برای این مقاله 3889، برای این یه مقاله سایتد بای 2006، برای این یکی 3444 هست. به نظر شما این قسمت چه توضیح میخواد به ما بده و چرا برای مقالات مختلف متفاوته؟ خب نکته ای که هست اینه که طبق گوگل اسکولار این بخش داره به ما میگه که این مقاله تاکنون 3889 مقاله یا مدرک علمی دیگه این مقاله رو مورد استناد قرار دادن، یعنی حدود 3889 اثر علمی دیگه در منابع خودشون اومدن و به این مقاله ارجاع دادن. خب این عدد هرچی بزرگتر باشه نشون میده که اون مقاله ارزشمندتر بوده و افراد بیشتری اومدن به این مقاله در رفرنس های خودشون ارجاع دادن. اگر بخوایم ببینیم که چه مقالات و حالا مجلات چه مقالاتی به این مقاله ارجاع دادن، من روی این گزینه اگر کلیک بکنم اسم مقالاتی که در این ارجاع قرار دارن و به مقاله اصلی ما ارجاع دادن رو در این قسمت داریم مشاهده میکنیم و در صفحات دیگه این قسمت هم میتونیم با انتخاب هر کدوم از این اعداد به اون مقالات دسترسی پیدا بکنیم. ببینید دوستان عنوان اون مقاله اصلی رو در این قسمت می نویسه و بعد مقالاتی که بهش رفرنس دادن رو داریم در این قسمت مشاهده می کنیم و همه این مقالاتی هستن که بعد از این مقاله منتشر شدن چون به این مقاله رفرنس دادن و شما میتونید در ادامه این مقاله ببینید چه مقالات دیگه‌ای انتشار پیدا کردن و نوشته شدن. الان مثلا برای این یکی من سایتد بای 2006 رو اگر کلیک کنم دوباره عنوان اون مقاله در این قسمت قرار میگیره و مقالاتی که بهش ارجاع دادن رو در این قسمت های پایین دارم مشاهده میکنم. گزینه بعدی Related Articles هست دوستان، در این قسمت قرار گرفته که Related Articles هم مقالات مرتبط با این مقاله رو داره به ما نشون میده. در واقع گوگل اسکولار بر اساس موضوع، کلمات کلیدی و ارتباط علمی مقالات میان مقالات مشابه با این مقاله اصلی رو به ما پیشنهاد میده که شما اگر روی بخش Related Articles کلیک بکنید مقالات مرتبط با موضوع این مقاله رو در این قسمت مشاهده میکنید. این خیلی میتونه کاربردی باشه برای گسترش و جستجوی ادبیات پژوهش موضوع مقاله یا پایان نامه شما و همه این مقالاتی که در این قسمت قرار گرفتن مقالات مرتبط با مقاله اصلی ما هستن که میبینید در این قسمت هم لیبل Related Articles قرار گرفته و تعدادشون کم هم نیست. ببینید الان 6 صفحه از گوگل در این قسمت برای ما داره مقالات مرتبط با مقاله اولیه رو به ما پیشنهاد میده. گزینه بعدی آل 11 ورژنزی که در این قسمت وجود دارید
وجود داره. باز دوباره برای مقالات مختلف متفاوت عددش دوستان. اگر بخوایم ببینیم این بخش چی میخواد به ما ارائه بده، در واقع این آل 11 ورژنز داره به ما میگه که گوگل اسکولار برای این مقاله 11 نسخه یا رکورد متفاوت رو اومده پیدا کرده که حالا ممکنه اینا نسخه های شامل نسخه ناشر باشن، بعضی هاشون PDF موجود در مثلا دانشگاهی باشن که این مقاله منتشر شده، نسخه پرینت مقاله باشن، نسخه موجود در ریپوزیتوری های مختلف و یا نسخه نویسنده باشن که کاربردش هم اینه که برای مثلا شما اگر یک نسخه PDF مقاله توی یکی از این ورژن ها براتون باز نشد، میتونید روی بقیه اون ورژن ها کلیک کنید و ببینید آیا اونها نسخه دیگری از مقاله رو به صورت رایگان در دسترس دارن یا خیر. ببینید من الان اگر برای این مقاله روی آل 11 ورژنز کلیک بکنم، 11 بخش در این قسمت برای من باز میشه. ببینید گفته 11 ریزالتس و اگر اینا رو بشمارید 11 تا ورژن مختلف از این مقاله هستن، همشون همون عنوان مقاله رو نوشتن، اما اگر بریم داخل سایت هاشون، سایت های مختلفی هستن که این مقاله رو منتشر کردن. الان ببینید مثلا یک سایتش اینه، یکی از سایت های دیگه این مورد هست، یه سایت دیگه این مورد هست. در همه این سایت ها این مقاله پابلیش شده و شما میتونید بگردید. حالا اگر نسخه PDF از این مقاله در بعضی از اونها نبود، ممکنه در نسخه های دیگه اون رو پیدا بکنید. در این قسمت هم لیبل آل ورژنز رو داریم مشاهده میکنیم که نشون میده این مقاله در چه سایت های دیگه قرار گرفته. در قسمت ستون سمت چپ هم دوستان شما میتونید مقالات رو بر اساس سالهای مختلف برای خودتون مشاهده بکنید. برای مثال من اگر بخوام فقط مقالات مربوط به سالهای 2022 تا الان رو مشاهده کنم، میتونم روی گزینه سینس 2022 کلیک کنم. در این قسمت مقالاتی که مشاهده میکنیم همشون مربوط به سالهای 2022 به این طرف هست، 2023 2024 2022 دوباره 2024 و از طریق کاستوم رنج هم میتونید خودتون بیاید محدوده سال براش تعیین کنید که مقالات چه سالهایی رو برای شما پیدا بکنه. دوستان این بخش sort by relevance و sort by date هم دو روش برای مرتب سازی نتایج هستن. قسمت sort by relevance یعنی نتایج رو بیا بر اساس ارتباط و میزان مرتبط بودن با عبارت جستجو مرتب بکن که الان روی این حالت ما این رو قرار دادیم و به ترتیب مقالاتی که در بالاتر قرار میگیرن به معنای اینه که با موضوع پژوهش ما و موضوع سرچ شده ما ارتباط بیشتری دارن. گزینه بعدی sort by date هست که من اگر روی این گزینه کلیک بکنم نتایج رو بر اساس جدیدتر بودن مقاله مرتب میکنه. الان من روش کلیک میکنم میاد و این مقالات رو بر اساس جدیدتر بودن داره برامون مرتب میکنه که الان نگاه بکنیم. برای مثال این مقاله 2 روز پیش 2 days ago در این سایت قرار گرفته یا این یکی به همین ترتیب 2 days ago و این بخش میتونه برای بررسی جدیدترین پژوهش‌ها و پیدا کردن ریسرچ گپ ها بسیار مفید باشه. شما برای پیدا کردن ریسرچ گپ های پژوهش خودتون میتونید از جدیدترین مقالات کمک بگیرید و بدونید چه حوزه‌ای رو هنوز کسی روش کار نکرده و مورد انتخاب شما برای ادامه پژوهش میتونه باشه. گزینه بعد گزینه anytype هست که این قسمت نوع مقاله رو مشخص میکنه. وقتی که روی گزینه anytype فعال باشه یعنی که همه انواع منابع رو بیا برای ما پیدا بکن. اما اگر من روی گزینه review articles کلیک بکنم فقط مقالات مروری رو برای من پیدا میکنه. پس اگر شما میخواید ابتدایی برای یک موضوع مثلا مقاله مروری جدید پیدا بکنید میتونید بیاید و review articles رو انتخاب بکنید که میتونه خیلی برای شما مفید باشه، چون ریویو ها معمولا تعداد زیادی پژوهش قبلی رو برای ما میان یک جا بررسی میکنن.
گزینه بعدی گزینه include patents و include citations هست که گزینه include patents اگر فعال بشه میاد و پتنت ها یا اختراعات ثبت شده رو هم در نتایج جستجوی ما وارد میکنه. برای جستجوی مقالات دانشگاهی و پایان نامه ها معمولا نیازی است که ما گزینه include patents رو کلیک بکنیم، اما اگر که حالا مورد نظر شما هست که اختراعات ثبت شده در رابطه با اون موضوع رو پیدا بکنید، میتونید این بخش رو هم فعال بکنید. و گزینه بعدی include citations باعث میشه که گوگل اسکولار رکوردهای سایتیشن رو هم در نتایج بیاد و به ما نشون بده، یعنی همون مواردی که اطلاعات کتاب شناختی یک اثر رو در خودش داره. گزینه بعدی گزینه Create Alert هست که این گزینه هم خیلی کاربردی. اگر شما روی گزینه Create Alert کلیک بکنید برای جستجوی خودتون یک هشدار گوگل اسکولار میتونید ایجاد بکنید. برای مثال حالا اگر ما روی حوزه اینترنت آف تینگ جستجوی خودمون رو داریم انجام میدیم، بعد از اینکه این الرت یا هشدار رو ایجاد کردیم، گوگل اسکولار منابع جدید مرتبط رو اگر پیدا کرد میاد و از طریق ایمیل به ما اطلاع میده. این قابلیت برای پایش یک موضوع پژوهش در طول زمان میتونه خیلی خوب و کاربردی باشه که ایمیل ما رو در این قسمت میتونیم چنج هم بکنیم، میتونیم تغییرش بدیم. من اگر روی گزینه Create Alert کلیک بکنم، الان این الرت برای من کرییتید شد، یعنی ساخته شد و اگر از این به بعد مقاله جدید در رابطه با اینترنت آف تینگ در داخل گوگل اسکولار قرار بگیره، به این ایمیلی که من براش در این قسمت تنظیم کردم یک ایمیل ارسال میشه و من متوجه این مقاله جدید خواهم شد. دوستان یک نکته دیگه هم که در این صفحه وجود داره، علاوه بر بخش آرتیکل بخش کیس لو هست که در این قسمت مشاهده میکنید. این بخش برای جستجوی پرونده های حقوقی و قضایی طراحی شده و بیشتر برای پژوهش های حقوقی کاربرد داره و اگر شما رشته تحصیلیتون حقوق و مربوط به حوزه های حقوقی هست، میتونید با انتخاب این گزینه پرونده های حقوقی و قضایی رو برای خودتون پیدا بکنید. همونطوری هم که در ابتدای این ویدیو خدمتتون گفتم، بخش لبز گوگل اسکولار بخشیه که میتونیم بگیم، در واقع نمیشه بگیم که بخش گوگل اسکولار و گوگل اسکولار لبز برای هم رقیب هستن. میتونیم بگیم اینا با هم مکمل هستن و شما در قسمت گوگل اسکولار لبز میتونید سوال پژوهشی خودتون رو به زبان طبیعی در این قسمت پایین وارد بکنید تا بیاد و مقالات و مسیرهای پژوهشی مرتبط رو برای شما پیدا بکنه و از بخش گوگل اسکولار معمولی هم که در این ویدیو خدمتتون معرفی کردم، شما میتونید امکانات مقاله مثل بخش سایتیشن های مقاله، مقالات مرتبط یا ریلیتد آرتیکل ها، آل ورژنز ها یا سایت های مختلفی که این مقاله در اونها پابلیش شده و فیلترهایی بر اساس سال رو برای موضوع پژوهشی خودتون داشته باشید. امیدوارم که از ترکیب گوگل اسکولار و گوگل اسکولار لبز بتونید در کارهای پژوهشی خودتون بهترین استفاده رو داشته باشید. تشکر میکنم از همراهی شما. تا ویدیوهای بعد، خدا نگهدار.